سلام رفقای عزیزم، حالتون چطور؟ امیدوارم حال دل خودتون و خانواده‌هاتون خوب باشه. نمیدونم بچه، امروز همون بودم، گفتم بذار آقا ریش سیبیله رو بزنم، یه تنوعی بدم، رسما ریدم تو خودم. رفقایی که اولین بار ویدیوهای منو میبینن لطفا یا اسکری بذارن یا برن یه جای خلوت. دوستانی که قصد خرید پس رویال آفرای درون گیم رو دارن میتونن به سایت نویک جم مراجعه کنن، لینکش رو تو دیسکریپشن واسهتون میذارم. خیلی خوب عشقای من، بریم سراغ یه پوشکاپ، بریم ببینیم چه میکنیم. ساب زیرو یوتیوب. خوب، گاردمون رو تقسیم بنماییم. استاینمون رو اینور، یا رید اینجا. چه دک کسشریه. امیدوارم مسیرش رو عوض نکنه، اون فایر کیر کیره میکنم. با خوب اکسیرش رو داد، اگه سکته میکردم. بهتره این دیگه، واقعا بچه نمیتونستم دفاع کنم. بابا نه، نت ما رو نزن دیگه بیناموس. ریج اصلا پکا باید. وای چقدر زده. بچه یا فریز یا راکت هم داره این ورژن با هوگه دیگه، چرا رویال هوگ آوردن نمیدونم. یاسر کونگو شده. بزن دیگه بابا اون حروم زاده رو. الکترو دراگو میکاریم. وا این چه تورنادویی بود آخه من زدم. یعنی بچه سنگ به سگ بزنی سایکل پلیر میاد بالا تو این گیم. کس مادرت، مادر جنده نو اسکیل. کیر خر کس. عجب. بریم آقا، بریم سراغ ماچ بعدی. بچه وضعیت نت ما رو نگاه. من که تو روز بچه کلا بالای 15 ساعت کلا نت ندارم، یعنی اصلا آنتن ندارم. 4 صبح هم میری اینه وضعیت اینترنت. شیرم تو ناموستون با این مملکت داریتون. بیا جلو. پکای ما باید حتما تو این شرایط بره کارت آخر. بکنم ندارد.
به چی لول میدی آخه نفهم. دارم اکسیرم برسه واسه پکا میرسه. خوب بکنم. اوه اوه خوبه. فکر نمی کنم انتظار تورنادو داشته. کیر تو دهنت. وای اوکی. البته فکر کنم با الکترودراگ بتونم جلوی اونوره بگیرم بگام نده. آره خوب. دیگه وا بده دیگه، به خدا باختی، وا بده. اوه. جی جی. میریم سراغ میچ بعدی. کلا دک سنگین به سنگین بچه ها حال میده. تو کارت میریزی اون کارت میریزی یکی اون واسه پیروز میشه، ولی سایکل همینجوری. خیلی خوب. یه رویال گوست میکنیم. آخ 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 آخ. پکا. یه فکری به سرم زد اگه اکسیرم برسه. چه کس شریه. خب خوبه. الکترودراگ یبوش بچه هم میتونه به شدت اذیتمون کنه. آخ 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 آخ. اینجا نه چرا بچه لمس گوشی بعضی وقتا اشتباه کارت اصلا اشتباه کار میکنه. نزنی. یه ریج پیش بینی نشد. آها اونو بکش اونو بکش، من خیالم راحت چه قیافه رو. خیلی خوب. نورانی شدم. خب این پکا تعمیریم.
الکترودراگ دستمونه بچه، راش سنگینی نمیتونه. آها خودش رو به چخ داد با این کار تقریبا. الکترودراگش رو ازش چه نگرفتیم. خیلی خوب، امیدوارم طاقت بیارم. جی جی اما بر اتک میداد اسکول بازی میبرد. بریم سراغ میچ بعدی. خیلی خوب. آخ گردن درد قیافه رو چه بلایی سر خودم آوردم. چه بچه یه مدت عادت کنید به این فیس کیری تا ریشا دوباره در میاد. رویال گوستو میکنیم. دارم لاگ بیت کلاسیک نباشه بچه، لاگ بیت کلاسیک باشه لنگامونو داده بالا. خودش اینو بچه ها اینجا بکاریم شده باشه یه ثانیه هم جلوی این فرنوش رو بگیره، شاید ما بتونیم یه کاری کنیم. نمیشه بچه، این فرنو حرومزاده سگ جونتر این حرف هست. نگاه کنید ما پدر پکا هم در میاره. باز همون یه دونه زد خودش جای شکرش باقیه. ولی باختیم بچه، این مچ باخت 100%. 100-0 جلوی ما. متاسفانه کاریشم نمیشه کرد. حالا تو پکای 50 بکار و نتونی اون اینفرنوش رو ریست کنی بچه ها، فایده ای نداره. قلبم بتونم اون حرومزاده رو بین ببرم شاید بشه یه کاری کرد. ریجو نمیزنم بچه ها چون الان اسکلت اوا میندازه. بنداز بزن یکی دیگه. مرسی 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 مرسی. فول زد خار مادر بچه ها بکنم شول کرد. شول کن کس مادر. شول کن. یاسر ها بچه اینه یه بوزی داره فشار میخوره. خیلی فشار بخور، فشار بخور یاسر نوب سک. فشار بخور نوب سک. باورتون نمیشه بچه یاسره. اینجا رو نگاه کنید مستر کار کیروشی. آخ کیف کردم. خیلی خوب وای میسیم این پرچ بچه پکا رو بکنیم تا میرسه اونجا 17 شه. خیلی خوب یاسر داره میره رو مخم. یاسر بچه داره تمرکزمو به هم میزنه. بگاه رفتم. بگاه رفتم آجی. مثل یه بزغالهی بگاه رفتم.
اگه من اینو این ور بکارم بچه حواس اون دیمولیشر خارخوسته رو پرت کنه، بعد اینو بکارم. چطور شد؟ چطور شد؟ هوش بازی رو دیدید؟ خیلی خوب بچه الکترو دراگ. اوه دهنتو گاییدم، انتظار اینو نداشتم. من بکارم آجی، ببرش جلو. اینش خوبه خوبه خوبه. اون زودتر بمیره بچه ها. وایسید یه لحظه. بمیر دیگه. دکتر حرومزاده شو بین میبرم. خوبه. میدونی چیه بچه ها؟ نشو بابا. فشاریش شو یاسر، فشاریش رو نوبس. ای وای. نه البته اون در خطره. فشاریشو، فشاریشو یاسر چاقال. میلاد فانتوم مچها را یکی پس از دیگری میبرد. حاج من اینجوری ویدیو بکنم. خیلی خوب. گود لاک. بابا لایک بیت نه تو رو خدا. حداقل لایک بیت کلاسیک نباش. عبدالفتاحی هیپنوی چیزی باش. کیری زده بچه لایک بیت کلاسیک به خاطر این فرماش. با این چه جوره که ها رو بکارم کمتر کونمون بذارم. گاییدمون. بزن اونو. بی غیرت. حداقل بزن اون بمیره ناموسن. دوباره واسه اکسیر خرج نکنم. یه تو که کینگ داور کیری رو فعال کردی. من تو دوبل اکسیر رو بگیرم بچه ها. اینجا کونم میذارم. یا برای کیری. یه لول دیگه بهش بده. بابا نزن اونو خای مال. مادرتو گاییدم دارت گوبلین. کیرم تو کس مادرت دارت گوبلین. مادر جندار ریدید تو بازی. کیرم تو کس ننهاتون. این کجاش اسکیل کیرم تو کس ننتون. کجاش اسکیل این؟
بابا مادرتون رو گاییدم. فقط این مادر جنده کارت میفرستاد، فقط و گوه میخورن دکای سنگین اسکیل نداره چون پشتشو پر میکنن. خب کسکش کی بیشتر این وسط کارت میریزه؟ هرچه من چند دقیقه ویدیو دوربینو قطع کنم. حاجی من چیزی میگم مثلا منظورم مخاطبای خودم و ایرانی و اینا نیستا. اونایی که من میشناسم میدونم من چیزی تو دلم نیست، اون لحظه فشاری میشم کس شعر میگم. فقط کیرم دهنم استرکاروشی همینو بس ولا غیر. دلغک گوسفند پلیره. روزا نبر نباشین. کنم خودش راجی نمیدونم، باز پروفایلش رو چک میکنیم. فشاریم نمیدونم، فکر نمیکنم محمد رضا باشه. محمد رضا انقدر نوانه بازی نمیکنه، یکی از بهترین بریجسمن پلیراست. کارات امیریم تو نه باید راش بده. نه نه رو بیخیال چیم دیگه. این میخواد احتمالا این کانکت شد مینیون شده کار دیگه. که نه بچه فکر نمیکنم محمد رضا نبر باشه. بود اجازه نمیده من بخوام حرکت کنم. تکانیم بر داره خطری میشه. یکی دیگه پکا بهش بزن لطفا. مرسی. تا اینجا بچه فکر کنم گندگوزی بیجا کردم. یه لحظه صبر کنید من دفاعی بازی کنم. خیلی خوب جی جی. بریم چک کنیم. نه بچه محمد رضا نبود ولی خب بازیش بد نبود. پکا راحت میریم.
الکترو دراگ اینور، به احتمال 100% بچه بفرسته اینور چیزشو. نه ترس الکترو دراگ نمیفرسته، همچه کاری نمیکنه. این قرومدنگ بچه زدنش از نون شب واجب تره. آخ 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 آخ. الان بچه جلوی اینو با چی بگیرم؟ دلغک بازی چی آخه؟ بیا به قول یاسر دلغک های بی پدر مادر. نه تا باید بازی کنم بچه. یه طرف رو باید قربانی اهداف شوم این کسکش کنم. خیلی خوب. بزن یکی دیگه. مرسی. خوب خوب کمی تا قسمتی بگاه رفت. پاک سازی کن اون رو پکا. ای دهنت یه پکا دیگه فوراً. یکی دیگه پکای لول 17. جی جی. نه رو بچه امون ندیدش، باید تا پلی بدی یه طرف قربانی کنی کونشون بذاری چاقالا رو. آه. خیلی خوب مچه آخر رو بزنیم و بریم واسه خودمون. رویال گوست ویچ. خدای ویچ اینجاست دیگه. با ویچ پلی نمیده. البته بچه خدا کنه بافش سیزن بعد ببینیم چه جوری ها میشه. ها برو. خوب چقدر شبیه دک بالونه است. یه بچه دک قدیمی بود، پرنسس و بالون و میکنم فریزم داشته باشه آجی. اینجوری که بوش بیاد. یا خدا این دیگه چی. دستمون رو اسپلا حت میزدم یه همچین گوهی بخواد بخوره. اوکی بازم ویچو. مرسی. خیلی پکاراتا هوک بفرستی. بزنش بی غیرت. اینجوری اتک بدیم به نظر من بهتره. واو زن زندگی تو گاییدم. دو اسپل. کنم تاور بره. نرفت پشمام آجی. کجا زدش مگانایت بیناموس.
یه ریج. جی جی. رفقای عزیزم امیدوارم لذت برده باشید. ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، ساب کنید، زنگوله بغلش هم بزنید. خیلی دوستتون دارم. فعلا خداحافظ.